رفقا سلام. این خودرو به ما مراجعه کرده با ایراد این که وقتی کولر میگیره ماشین به شدت بد کار میکنه و چراغ چک خودرو هم روشن میشه. یکی از ایرادات بسیار شایع در خودروهای مخصوصا تی5 و EX7 زمانی که شما کولر رو روشن میکنید، کولر خودرو روشن میشه، کویل ظرفیت و توان لازم برای تأمین ولتاژ مورد نیاز خودرو رو نداره و این اکثرا به دلیل خرابی کویل نیست و بیشتر به خاطر اینه که برق ورودی کویل، مثبت ورودی کویل ضعیف هستش. برای این کار سعی کنید قبل از تعویض کویلتون یک رله تقویت کویل و یا اصطلاحاً یک افزایش ولتاژی برای سیم مثبت ورودی به کویل که روی سوکت کویل قرار داره اضافه کنید تا این مشکل برطرف بشه. توی ویدیو قرار با هم دیگه این برق مثبت اضافه کنیم و تاثیر اون رو متوجه بشیم. خب رفقا لازمه که اول برای دسترسی به سوکت کویل هواکش رو به صورت کامل باز کنیم. سوکت اونو فشار میدیم، این دو تا قسمت زرد رنگ رو و باز میکنیم، بس را هم شل میکنیم. یه پیچ روی هواکش این قسمت قرار داره که اون هم با آچار 10 باز میکنیم. بعد از باز کردن هواکش سوکت کویل در میاریم، اینجا قرار داره سوکت کویل اینجا قرار داره و اونو در میاریم، خارش رو فشار میدیم به داخل و درش میشه. اینجا ما باید مشخص کنیم که برق مثبت کدوم هستش. از لامپ تست استفاده میکنیم، قرمز مثبت، اشتیاق منفی. خب به طور کلی یه چیزی که میخوام بهتون بگم، سیمی که سیم های کویل این دوتا تو بعضی کویل ها 4 تا سیم هست که یکیش مربوط به ارته و در کل 3 تا سیم شما دارید، 2 تاش که مربوط به کویل های 1 و 4 و یکیش هم مثبت مشترکه، ورودی مشترک هستش. وقتی سویچ رو باز میکنی ببینید لامپ تست اگه دقت کنید، خب روی پای منفی که میذارم قرمز، روی پای مثبت که میذارم قرمز، یعنی اگر لامپ تستمون قرمز شد موقع سویچ باز کردن اون پای مثبت، منفی هم که سبز. در حالت عادی ببینید شما سیگنال رو ندارید، این سبز. وقتی سویچ باز میشه این پای باید قرمز بشه. ببینید وقتی سویچ رو باز کردم قرمز شد، همونجوری که میبینید قرمز شد، برق بود. پس این برق مثبتی. خب حالا که متوجه شدیم برق مثبتیمونه، سویچ رو ببندم و ادامه کار رو توضیح بدم. اولا راه درست بستن رله تقویت همونطور که تو تصویر میبینید استفاده از رله تقویت هستش. پایه سیمون میشه برق دائم از باتری، یعنی از پایه سیمون انشعاب میگیریم برای اتصال به مثبت باتری. 85 میشه منفی به بدنه وصل میکنیم. 86 سیم مثبت سوکت کویل رو یک طرف اون که از سمت سویچ برق میاد، وقتی سیم مثبت رو با سیم چین قطع کردیم اون سمتی که از سمت سویچ میاد رو به پایه 86 وصل میکنیم و اون سمتی که به سمت سوکت میره، اون سوکت کویل میره به پایه 87 وصل میکنیم. اما برای چنین مواقع ضروری، کاهش هزینه و حتی تست کویل ما از یک نوع تقویت دیگه استفاده میکنیم. خب ببینید من اینو قبلا آماده کردم. البته روش صحیح و درست بستن اون رو حتما در انتهای ویدیو براتون انجام میدم، درست کردن همچین تقویتی. و یک فیوز 30 آمپر دو طرف اونو با سیم وصل کردم. خب و
این قسمت رو وصل میکنم به باتری و یک سمت دیگه رو وصل میکنم به سیم مثبت سوکت. یعنی سیم مثبت فقط لختش میکنم، قطعش نمیکنم و اینو دورش میتابونم. در انتهای ویدیو روش ساخت اینو به صورت کامل توضیح دادم. در پایان هم با نوار چسب اینو عایق بندی میکنم. خب همونطور که مشخص کردیم سیم مثبت رو اینجا پیدا میکنیم. خب یک سمت اون رو همونطور که گفتم وصل میکنیم به صورت دقیق. دقت کنید که بهتر حتما لنگ کاری بشه، اما خب ما فعلا میبریم در انتها لنگ کاریش انجام بدیم. و یک سمت اون رو هم به مثبت باتری وصل میکنم. حتما دقت کنید که هیچ جای سیم لختی نباشه. حتما باید با عایق با در واقع نوار چسب برق اون رو عایق بندی کنید. همین اتصالاتی که من الان دارم انجام میدم همه به صورت چون میخوایم تست کنیم و بررسی کنیم و این عیب رو برطرف کنیم دارم این کار میکنم، وگرنه حتما بهتره که از در واقع کابشو استفاده کنیم و اتصال بدیم به باتری و اینها هم لعین میشه. در انتها حتما باید محل‌های در واقع اتصال سیم ها رو عایق بندی کنیم و بعد از اینکه تستمون تموم شد ما از کابشو استفاده کنیم و لنگ کاری هم صورت بدیم. خب رفقا برای تقویتی که ما میخوایم روی کویل مدل برای موتورهای تیو 5 مخصوصا سری بوش طراحی کنیم، ما نیاز به یک فیوز 30 آمپر داریم و علاوه 2 تیک سیم که دو طرف فیوز لحیم میکنیم که طبق فیلمی که نشونتون دادم یک سر این سیم که به این فیوز هستش طرف دیگهش به مثبت باتری و اگر این طرف یا یک سر این سیم هم که به این طرف فیوزه این طرفش هم به سیم مثبت کویل برقی که از سمت سویچ میاد. ببینید دور یک سمت فیوز میتابونیم و سفتش ما. بعد از اینکه این کار انجام دادیم اضافه اون رو هم میبریم و با سیم لحیم مقداری روغن کاری روی اون رو شروع میکنیم به لحیم کاری. بدین صورت ببینید طرف دیگه هم همین کار میکنیم. الان این سیم ها دیگه در نمیاد. خب حالا اون طرفش هم اگه بتونیم لحیم کاری صورت بدیم که
خیلی بهتره. در این حالت ما برای اطمینان بیشتر از اینکه این فیوز سر جای خودش باقی میمونه و میشه گفت این مقاومت رو همچنان داریم در هنگام در واقع استفاده، باید اینها رو عایق کنیم نسبت به همدیگه و بین اونها حتما چسب برق بذاریم که یه وقتایی احیانا به هم برخورد هم نکنه.